سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو در مورد 7 ویتامین و گیاهانی که مصرف دارویی دارند و شناسایی برخی گیاهان کاربردی با خواص دارویی کاهش چربی خون کلسترول مطالبی رو تهیه کرده ایم. اولین گیاه دانه و برگ شنبلیله است. مطالعات نشان میده که مکمل‌های شنبلیله به کاهش سطح کلسترول خون کمک میکنن. بر اساس این تحقیق یک منبع معتبر متاآنالیز در سال 2020 محققان دریافتند که شواهدی از استفاده از مکمل‌های شنبلیله برای کمک به کاهش سطح کلسترول در افراد مبتلا به دیابتی هم حمایت کرده. با این نظر میتوان به این نتیجه رسید که شنبلیله برای افراد مبتلا به بیماری‌های قلبی از جمله سطح بالای خون و سفت شدن شریان‌ها هم مفیده. در واقع در یک مطالعه در هند شنبلیله برای بیماران تجویز میشه و در روز به مدت 3 ماه 2.5 گرم از مکمل‌های شنبلیله استفاده میکنن که به مبتلایان به این بیماری کمک میکنه که انسولین اونها رو تنظیم کرده و باعث کاهش کلسترول در این بیماران شد. همچنین مصرف شنبلیله هیچ تأثیری جانبی بر بدن نداشت. همینطور برای پایین آوردن سطح کلسترول بالا کافیه که مقدار کمی از دانه‌های شنبلیله رو در طول روز مصرف کنید و یا میتونید اون رو خشک کنید و به صورت پودر در بیارید و پودر رو روی غذای خود بپاشید و یا با آب مخلوط کرده مصرف کنید. دومین گیاه عصاره برگ کنگر فرنگیه که تاثیر مثبتی بر سطح کلسترول داره. مطالعه‌ای که روی 700 نفر انجام شد نشان داد که مصرف روزانه مکمل حاوی عصاره برگ کنگر فرنگی به مدت 5 تا 13 هفته منجر به کاهش کل کلسترول و کلسترول بد میشه. همینطور مطالعاتی روی 143 نفر که دچار کلسترول بالا بودند نشان داد که مصرف عصاره برگ کنگر فرنگی به مدت 6 هفته موجب کاهش 5% کل کلسترول و 9% کلسترول بد شده. به علاوه مطالعات روی حیوانات آزمایشگاهی حاکی از کاهش 30% کلسترول بد و کاهش 22% تریگلیسیرید بعد از مصرف منظم عصاره کنگر فرنگی به دست آمد. مصرف منظم عصاره کنگر فرنگی موجب افزایش کلسترول خوب میشه. در واقع عصاره کنگر فرنگی به 2 روش بر کلسترول تاثیر میذاره. اول کنگر فرنگی حاوی موادی به نام لوتولوئینه که نوعی آنتی اکسیدانیه که از تشکیل کلسترول جلوگیری میکنه و دوماً عصاره برگ کنگر فرنگی به بدن کمک میکنه تا کلسترول رو فرآوری کرده. این کار باعث میشه که سطح کلسترول بد کاهش پیدا کنه. سومین گیاه بومادرانه. بومادران گیاهی است که سالهاست در طب سنتی استفاده میشه. برخی شواهد نشان میدهد که ممکنه اثرات کاهش کلسترول رو داشته باشه. مطالعه‌ای در سال 2019 نشان داد که عصاره بومادران نشانه‌هایی از تغییر لیپوپیدها رو در شرایط آزمایشگاهی نشان داده. مصرف منظم بومادران باعث تنظیم فشار خون میشه و احتمال ابتلا به سکته مغزی، سکته قلبی، بیماری‌های قلبی عروقی رو کاهش میده. همینطور دمنوش بومادران از ورود کلسیم به عروق خونی جلوگیری کرده و برای درمان فشار خون بالا توصیه میشه. چهارمین گیاه ریحان مقدسه که گیاهی است کمی تند و تلخ مزه که افراد اون رو به صورت خام و به عنوان بخشی از یک رژیم غذایی استفاده میکنند. مطالعه‌ای در سال 2018 به چگونگی تأثیر ریحان مقدس بر بزرگسالان 40 سال به بالا که مبتلا به اختلالات متابولیک بودند پرداخت. نتیجه آزمایش نشان داد که دوز بالاتر باعث کاهش سطح کلسترول بد میشه. برای رسیدن به این هدف فرد باید حداقل 1 گرم از این گیاه رو در روز مصرف کنه. ریحان مقدس از غذاهای طبیعی که پتانسیل کاهش کلسترول رو داره و برگ ریحان محتوی ترکیبات پولوفنیل مانند فلاوونیدها و تانن هاست که در برگ‌های ریحان موجوده و میتونه سطح کلسترول رو کاهش داده و از اکسیداتیو چربی که عامل تصلب شرايینه جلوگیری کنه. پنجمین گیاه زنجبیله. زنجبیل یک گیاه محبوبیه که مردم در انواع غذاهای آسیایی خودشون استفاده میکنن. طعم شیرین و کمی ترش رو به غذا اضافه میکنه و برخی از افراد همچنین از زنجبیل به عنوان مکمل
برای کمک به بیماری‌های مختلف استفاده می‌کنند. در یک مرور سیستماتیک و متاآنالیز در سال 2018 محققان 12 کارآزمایی رو بررسی کردند و مطالعات نشان داد که دوزهای پایین زنجبیل، یعنی کمتر از 2 گرم در روز، تاثیر خوبی در کاهش سطح تریگلیسیرید و کلسترول LDL داشت که برای کاهش کلسترول میتونید یک دوز روزانه زنجبیل ارگانیک رو مصرف کنید. همینطور در یک مطالعه اخیر مصرف 5 گرم زنجبیل در روز به مدت 3 ماه کلسترول بد رو به طور متوسط تا حدود 30% کاهش داد. مورد ششم ویتامین B3 می باشه. ویتامین B3 یا نیاسین باعث میشه که سطح لیپوپروتئین با چگالی بالا یعنی HDL یا کلسترول خوب رو افزایش میده و تریگلیسیرید رو کاهش میده. مکمل نیاسین از دهه 1950 به عنوان درمانی برای کلسترول بالا مورد استفاده قرار میگیره. توجه داشته باشین که فقط نوع اسید نیکوتین نیاسین باعث کاهش کلسترول میشه، اما سایر اشکال فرمولی نیاسین این کار رو انجام نمیدن. نوع دیگر نیاسین که کلسترول رو کاهش نمیده عبارتند از نیکوتین امید و اینوزیتول نیکوتینات می باشه. در این مورد میتونید از پزشک خود بپرسید که چه مقدار نیاسین در روز باید مصرف کنید. و مورد هفتم ویتامین B12 می باشه که به نام کوبالامین هم شناخته میشه که نقش اساسی در تشکیل گلبولهای قرمز، متابولیسم سلولی، عملکرد اعصاب و تولید DNA داره. همینطور از مولکول‌های داخل سلول‌ها که اطلاعات ژنتیکی رو حمل می‌کند هم حفاظت می‌کنه. منابع غذایی ویتامین B12 شامل مرغ، گوشت، ماهی و محصولات لبنی است. ویتامین B12 نیز به برخی از غذاها مانند غلات صبحانه غنی شده و به عنوان مکمل خوراکی در دسترس میباشه. در بعضی مواقع تزریق ویتامین B12 یا اسپری بینی ممکنه برای درمان کمبود ویتامین B12 تجویز بشه. کمبود B12 در ایالات متحده رایج نیست، اما افرادی که از رژیم گیاهخواری یا غیر حیوانی پیروی میکنند ممکنه مستعد کمبود اون باشند، زیرا غذاهای گیاهی حاوی ویتامین B12 نیستند. همینطور افراد مسن و افراد مبتلا به بیماری‌های دستگاه گوارش که بر جذب مواد مغذی تأثیر می‌گذارند نیز مستعد کمبود ویتامین B12 هستند. در صورت عدم درمان، کمبود ویتامین B12 میتونه منجر به کمخونی، خستگی، ضعف عضلانی، مشکلات روده، آسیب عصبی و اختلالات خلقی بشه. مقدار توصیه شده روزانه ویتامین B12 برای بزرگسالان حدود 2.4 میکروگرمه. محققان قبلا بر این باور بودند که ویتامین B12 هنگامی که با اسید فولیک یا ویتامین B9 و ویتامین B6 ترکیب بشه ممکنه با کاهش سطح یک اسید آمینه در خون به نام هموسیستئین از بیماری‌های قلب و عروق خونی جلوگیری کنه. با این حال مطالعات نشان میده که ترکیب این ویتامین‌ها به نظر نمیرسه خطر یا شدت بیماری‌های قلبی، عروقی و سکته رو کاهش بده. اما مصرف ویتامین B12 با زوال عقل و عملکرد شناختی مرتبط می‌باشه. اما مشخص نیست که آیا مکمل‌های ویتامین B12 ممکنه به پیشگیری یا درمان زوال عقل کمک بکنند یا نه. همینطور در مورد عملکردهای ورزشی اگه فردی کمبود ویتامین B12 داشته باشه، محققان به هیچ مدارکی دست نیافتند که مکمل‌های ویتامین B12 انرژی رو در بدن افزایش میده یا شخص رو به یک ورزشکار بهتری تبدیل میکنه. و در انتها باید گفت که مصرف دوزهای بالای ویتامین B12 مانند مواردی که برای درمان کمبود استفاده میشه ممکنه عوارض جانبی رو ایجاد بکنه، مانند سردرد، تهوع و استفراغ، اسهال، خستگی یا ضعف، احساس سوزن شدن در دست و پاها. پس قبل از آن که مصرف این ویتامین رو آغاز کنید حتما با پزشک خود مشورت کنید. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که تجربیات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.